به نام خداوند بخشاینده مهربان. سلام دانش آموزان گرامی. درسی 27 است از سلسله درس های روسی برای نوآموزان. الفبای زبان روسی حرف ش ش ش. حرف ش طرز کتابیش و طرز نوشت، یعنی دست نویس چگونه در دفترها نوشته می شود. شرف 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 گردنبند. شکاف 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 به زبان تاجیکی جوان. شکلات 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 شکلات. دی که در آخر کلمه شکلات است با پرگی تلفظ نمی شود، بین ت و د تلفظ می شود. مثال شکلات شکلات شکلات. کسانی که اگر از زبان عربی با خبر باشند، در زبان عربی کلمه حرف د از حروف قلقله است. در زبان روسی چنین نیست، یعنی حرف د شکلات تلفظ نمی شود، بلکه شکلات شکلات، یعنی بین ت و د تلفظ می شود. خب شکلات دیگر در همه زبان ها تقریبا ترجمهش شکلات است. این بود درسی 27. تا درس های نوبتی. خدا حافظ.